ما از داخل ارزهای دیجیتال برآمدم و ارزهای خود را سودا میکنم. Well, certainly the third bucket, which you refer to as بلک راک تاریخ 14 ژانویه 219 میلیون دلار بیت کوین را سودا کرده. We're going to do something great with crypto because we don't want China or anybody else, not just China, but others are embracing it and we want to be the head. 53% در ظرف 6 روز رشد کرده. از اینجا بگیریم در ظرف 6 روز، اینجا 6 روز 30% نه 20% بگیریم کافی است. سلام دوستان عزیز، من ارزهای خود سودا کردم و از مارکت ارزهای دیجیتال میبرایم. شما را درتان اگر میخواین باشین یا میخواین نباشین. بیت کوین خیلی بالا رفت. من دیگه نمیخوایم ریسک بکنم و پولای خود روان میکنم داخل کارت بانکی خود و هیچ کس هم پیشنهاد نمیکنم که کارو بکنه و این فقط کاری است که من خودم انجام میدم. داخل ویدیو ببین که قرار است داخل ویدیو خیلی خبرایی بشنوی که واقعا منتظرش نبودی. من مکمل پولای خودم میخوایم یورو بخرم و روانش بکنم به کارت بانکی خود. اینجا من یورو خریدم و پولای یورو من فعلا 32080 یورو است. میخوایم ویدرا بکنم داخل کارت بانکی خود روانش بکنم و میریم پیشتر میریم و این توسط بایننس میشه. اگر شما میخواین که ارزهای دیجیتالتون بکشین و به یورو تبدیل کنین یا از یورو کریپتو تبدیل بکنین با بایننس خیلی راحت است. کسایی که در اروپا هستن لینک صرافی بایننس اینجاست و کیو آر کدش هم اینجاست، میتونین که برین استفاده بکنین مثل ازی بتونین پولاتون بکشین. خب ما فقط 32000 میخوایم بکشم، 32001 یورو که من 32000 یورو دریافت بکنم. خب ویدیو سابمیت شد، حرکت شد، پولا از حساب ما کم شد. ما قسمتی که میبینیم ویدیو سکسسفولی 32000 یورو از حساب ما خلاص شد و میام داخل بانک خود ببینم که پولا آمد یا نامده برای من. اما قسمتی که میبینیم 32000 یورو از حساب بایننس و کارت بانکی خود در آلمان روان کردیم و این بود آخر راهی که ما تا حالا در کریپتو بودم و نمیخوایم که دیگه داخل کریپتو باشم و خداحافظی میکنم با کریپتو و ارزهای خودم مکمل سودا کردم. تا مکمل خود نیست، چیزی هنوز مونده. اگر یو اس دی سی بکنم 69000 دیگه، یعنی 70000 دیگه پول پیش من مونده. خب دوستای عزیزی بود طریق ارسال پول از بایننس به حساب بانکی خود. من که مثلا امروز فقط 32000 روان کردم. حالا عرف چی است چرا من پول روان کردم؟ چرا از کریپتو من برآمدم؟ یگان دلیلش این است که من پول نیاز دارم به خاطر خرج و مصرف زندگی روزمره خود، به خاطر از اینکه پول مصرف بکنم، به خاطر که موتور خود تیل پرتم، به خاطر که خانه خود مثلا پولایش مصرفش جور بکنم، به خاطر از اینکه تکس بتم، خاطر همه چیز من با پول نیاز دارم. از اون خاطر من ویدرا کردم. این ما مثلا من 32000 دلار، من 32000 یورو ویدرا کردم، یعنی مقدار پول برای خود روان کردیم و ماهای بعدی شاید زیادتر یا کمتر باشه و هر ماه مقدار پول که کار میکنم میکشم و به طرف خود بانک خود روان میکنم که خرج و مصارف زندگی من روزمره میشه. مثلا کالا میخرم، مثلا موتور میخرم، مثلا تل، مثلا سفر میرم، هر جایی که میرم من نیاز به پول دارم و بدون پول که بدون شک نمیشه. پس از این خاطر من یارو کشتیم از کریپتو جای نرفتیم و هنوزم کریپتو در دل من جای داره. اولتر از همه میریم داخل بیت کوین. میریم بیت کوین هر چقدر بالا رفتم مشکل نیست، دیگه هم بالا میره و من همیشه وقت خوشبین هستم. اینجا ببینین 11.5 تریلیون دلار داره بلک راک و رئیس دریای ارزهای دیجیتال بلک راک میگه که پذیرش بیت کوین هنوز در مراحل اولیه است، یعنی هنوز نو است، هنوز جدید است. قیمت هنوز 100,000 است ولی بازم اینا میگن جدید است. چی معنا میته؟ یعنی که هنوز ما داخل زیاد نشدیم، فقط 50 میلیارد دلار داخل ساختن نزجار. و خبر جالب می است که بلک راک تاریخ 14 ژانویه 219 میلیون دلار بیت کوین سودا کرده. در صورتی که بلک راک سودا کرده قیمت بیت کوین بالا رفت، یعنی اگر یارو نگاه میکرد فعلا در فایده بود ولی سودا شده، یک جای کار میلنگه نمیفهم. و ایتریوم که اصلا هیچ چیز نخریده بلک راک و بالانس تمام صرافی ها رو ببینید که بازم کوین بیس اول است، به خاطر که تمام بسیاری ETF توسط کوین بیس اداره میشه و خرید و فروش میشه، از خاطر این بلندتر است فعلا. و توتالش اگر ببینین در 30 روز گذشته 59000 بیت کوین خارج شده، در 7 روز گذشته 7000 بیت کوین وارد شده و در 24 ساعت گذشته 917 دانه بیت کوین خارج شده. و دانه‌های بیت کوین اگر ببینین روز به روز کم شده، یعنی روندش نزولی است. هر قدر روند از این نزولی باشه روند بیت کوین سعودی میشه، به خاطر که مردم تمایل دارن که پولای خود بکشن. و اما قسمی که میبینین اینجا ترس و طمع اینجا 51 است که دیروز 40 چند و 47 یا 48 بود، یعنی فعلا مردم از ترس و طمع هنوزم نچرال یا طبیعی هستن، نه زیاد گریدی هستن یا طمع کردن، نه زیاد یا ترسیدن که طرف باشه. در مابین است چیزی مثلا خونسا است در بین اردویش است و این برای ما نشان میده میشه وقت بازار زمانی که ترس بود مردم میفروشه. اینجا مثلا اینجا قیمت های بیت کوین 49000 سودا کرده بودن 54000. وقتی که این سبز میشه مردم تمایل داره که زیادتر بخره مردم ما، ولی اینجا شروع میکنن مردم های دیگه کسایی که ترید زیاد میکنن میتونن اینجا فروش شروع میکنن
و این باعث میشه که کلگی نقص بکنه و نمیفهمن. هر زمانی که بازار ترسیده بود بخرین، زمانی که بازار سبز بود بفروشین. و اینجا اسرائیل و همراه حماس، حتما توییتر ما داشته باشین، من خبرهای جدید داخل اینجا میگذارم، حتما در مورد ازی بخونین. توییتر جای است که شما میتونین در مورد ارزهای دیجیتال بار تازه و جدیدش هر روز و هر ثانیه و هر دقیقه ببینید. و همگی کریپتو تریدرها اینجا خیلی زیاد فعال است نسبت به دیگه پلتفرم‌ها. اینجا اسرائیل و حماس رسمی گفتن به توافق رسیدن که آتش بس اعلام بکنه و این یک نماد است که مثلا نشان میده که جنگ اینا میخواین که خاتمه بدن. حالا امیدوار است کار شوه، اگر این کار شوه به نفع بازارهای مالی، یعنی بازارهای مالی میتونه که زیادتر رشد بکنه و یک خبر خوب است، چون هر چقدر جنگ نباشه اونقدر ارزهای دیجیتال بلند میره. اینجا داخل اینترنت چقدر بیت کوین سرچ شده سال 2017، ببینید که امریکا اول بوده، بعدش مثلا ژاپن بوده، آلمان بوده، برزیل بوده، ترکیه بوده، یوکی بوده، ایندیا بوده، کانادا بوده، ایتالیا بوده یا و هر سال زمانی که میشه تغییرات میاد. برزیل در منطقه دوم آمد، آلمان در منطقه دوم آمد، فعلا اول امریکا دوم آلمان است، قدرت‌های بزرگ دنیا است. ترکیه دوم شد سال 2019. سال 2020 ترکیه باز هم دوم از امریکا اول است و سال 2021 بازم ترکیه اول است، یعنی به خاطر تورمی که زیاد است. بعدش آلمان میشه، برزیل، واو برزیل اول میشه سال 2022. امریکا پس دوباره سال 2023 میایه و جایگاهش میگیره. آگوست سپتامبر دو سال 2024 اول برزیل میشه، امریکا میشه، بعدش آلمان میشه، بعدش برزیل، بعدش ژاپن با ترکیه و یا میشه. یعنی چقدر مردم داخل گوگل یا سرچ کردن بیت کوین بیت کوین بیت کوین بیت کوین بیت کوین، مکمل از این نشون، یعنی چقدر مردم طرفدار پیدا کرد. سالانه هر کشور رو ببینی که ریز میکنه میره بالا. و اینجا هم که گپای لیرفینک هست، همیشه وقت میگه که ارزهای دیجیتال خصوصا بیت کوین که طلای ارزهای دیجیتال است، بیت کوین طلای ارزهای دیجیتال نامیده میشه. میخوایم یک کوین رو براتون بگم که میتونه رشد بکنه و شما یک سود خوب از پیش در آینده بگیرید. و این ارزهای بود که دیروز براتون در ویدیو گفته بودم و همچنان ارزهای مانند اپتوس بود که در موردش دیروز ویدیو ساخته بودیم و در موردش صحبت کرده بودیم. اینجا اپتوس قیمتش نچندان بلند رفته ولی امیدوار هستم که زیادتر بلند بره. یک ارز به خاطر بلند مدت یک ارز بسیار خوب به نظر شخصی ما هست و میتونه که سودیای خیلی بالا بکنه و خیلی پولا رو وارد جیب شما بسازه. ولی قبل از این حتما شما خودتون باید برین و در موردش معلومات پیدا کنین. و یکی از ارزهایی که امروز مرا جلب توجه کرده ارز پینگو میباشه. ارز پینگو که فعلا میبینید یک اسپایکی که اینجا زده که روندش سعودی است و این اسپایک نشان دهنده حجم بالا میباشه و میتونه قیمت سوق بده با 0.043 میتونه قیمت ببره و میتونیم که یک خرید اینجا بزنیم و منتظر قیمت تا قیمت‌های $43 آمریکایی 0.043 باشیم. حالا شاید شما ویدیو رو ببینید یا پایین یا بالا رفته، این منطقه خرید نمیشه. 0.030 بگذارم براتون. اینجا ما پرایس لیول بکنم، اینجا مثلا میتونه منطقه خرید باشه و اینجا میتونه منطقه خرید باشه و همچنان میتونه اینجا بگذار ببینم که ما اینجا میتونه که قیمتای خرید برای ارز پینگو باشه تا اینکه قیمت بلندتر برای امروزش ببینیم و یک فایده خوب از پیش ببینیم. اینا میم کوین نمیباشن، کدام پروژه خاص پشت سر از یا نیست، میتونیم که فقط هم قسم تریدش بکنیم. به نظرم از میم کوین سولانا یا کده این میم کوین که داخل بایننس هست بهتر است که بالاش ترید بکنیم و یک 23% نه 20% فایده بر ما بده کافی است. مثلا $100 اگه بگذاریم $120 میشه. نمیگم که بخره، حتما برو مورد میم کوین ها بخوان و یاد بگیر. اگه بایننس نداری لینک بایننس در پایین است، برو ثبت نام بکن و استفاده کن از بایننس به خاطر ترید از این میم کوین های پر پتانسیل. و یکی از ارزهای بود که من خودم بالاش ترید میکنم و در این چند وقت گذشته خوب فایده هم از پیش گرفتیم و ارز است که زود میتونه رشد بکنه. مثل از اینجا مثلا در ظرف چند روز 53% در ظرف 6 روز رشد کرده. مثلا شما از اینجا بگیرین در ظرف 6 روز، اینجا 6 روز 30% نه 20% بگیرین هم کافی است. بریم در طرف بیت کوین بریم. اصل ماجرا کجاست؟ بیت کوین در منطقه تقاضای خود قرار داره که یک بار، البته اینجا رنگایشون سیاه است، باش براتون سفیدش بکنم. اینجا مناطقی بود که بازار واکنش باید نشان میداد و نشان هم داد، فیک بریک اوت. و اینجا منطقه تقاضایی که برای بیت کوین بود، یا براتون سفید بکنم. و اینجا که منطقه تقاضا برای بیت کوین بود، بیت کوین به درستی تونست که اینجا رو نگاه بکنه و قیمت رو به بالا ببره. مناطق بعدی که میتونه بیت کوین به اونجا واکنش نشان بده مناطق هست که بگذاریم براتون جور بکنم.
قیمت‌های 100,000 و 102,000. اگر ویدیو قبلی تحلیل ندیدی حتما برو ببینش که در مورد از بسیار زیاد صحبت کرده بودم تا اینکه بفهمید دیگه چی کارا باید بکنید و ارزایی که در اونجا گفتیم حتما برین ببینین به خاطر از اینکه بفهمید چی کدام ارزا را باید بخرین. و قیمت بیت کوین میتونه در قیمت 101,000 یا 102,000 یک واکنش نشون بده. اگر اینجا را بتونیم رو بالا میده بکنیم بدون کدام مشکل، بتونه که بازار اینجا میده کنه و یک پول بک اینجا بزنه یا اینکه پول بک نتونیم اینجا مکمل بتونیم که بخریمش، قیمت میتونه با بالاترین ETH خود که اینجا هست را بشکنن رو به بالا. اگر اینجا را بشکنن رو به بالا میتونیم که یک ETH جدید 112,000 115,000 به قیمت ها حتی بالاتر از اون هم بریم ببینیم قیمت 120,000 اینجا شوه. حالا اگر بازار بخواد که سقف و کف بلندتر بزنه، مثلا از اینجا بیایه، بازار از اینجا روند نزولی خود شروع کرده، فقط اینجا سقف و کف بلندتر زده، البته کفش نه، اینجا یک ذره پایینتر آمده و دوباره شروع کرده به سقف و کف پایینتر. اینجا فقط بار اول است، نه بار دوم است که اینجا باز دوباره سقف قبلی خود شکستان رو به بالا و انتظار میره که مثلا پس دوباره قیمت های 95,000 یا 94,000 93,000 اینجا بیاید و از این شروع بکنن دوباره به بالا و سقف قبلیش که اینجا هست را به اینجا مثلا 105,000 106,000 یا 104,000 بشکنن، دوباره پول بک خود بزنه و قیمت های مثلا 99,000 بیاید و پس دوباره رشد کنن طرف چی بره، طرف 100,000 120,000 و روند متشکل از روند صعودی و نزولی می باشه. مثلا این قسمی که شما اینجا میبینید این روند رشد میکنه، اصلاح میکنه، رشد میکنه، اصلاح میکنه و این یک چیز کاملا طبیعی داخل بازار است. و یک چیز براتون بگم که داخل بازار هیچ وقت طمع نکنین و همیشه وقت منتظر یک شکار باشین و منتظر ازی باشین که تا کجا باید بخرین و کجا سود خوبتر از داخل بازار بگیرین و هیچگاه فومو نکنین. فومو ترس از دادن که برین اول تیز که من برم باید بیت کوین بخرم که بیت کوین میره به طرف 120,000. نه، اول برو یک بار مکمل علم طبیعت، بعدش برو ارزهای دیجیتال بخر. بیت کوین میخری، اتریوم میخری و هر چیز شای دیگه که میخری میتونی، ولی اول باید بفهمی که چی باید میکنی و اگر نمیفهمین چی کار بکنین و جدید هستین شما داخل این ویدیو مرا میشناسین یا نو آمدین، اولا که خوش آمدین، دوما پلیلیست 0 تا 100 شما برین حتما ببینینش. تمامش در مورد ارزهای دیجیتال است، از 0 تا 100 دادیم. اگر در مورد صرافی ها میخواین بفهمین، در پلیلیست صرافی ها برین، پلیلیست 0 تا 100 بایننس برین. لینک های تمام این پلیلیست ها رو ما در پایین دسکریپشن براتون مونده. جمع لینک صرافی بایننس که بهترین صرافی برای افغان هاست فعلا که میتونین داخلش ترید بکنین و فیوچرز بازی بکنین و بعضی امتحانات مشکل داشتن که فیوچرز در افغانستان باز نمیشه به خاطر که رفرال کد میخواد. شما اگر لینک پایین برین با ثبت نام بکنین شما هیچ چیز نمیخواد و اگر هم خواستین فیوچرز رو باز بکنین شما کدام کد خواست میتونین که 016 بکنین باز میشه. و این بود اگر داخل اروپا یا هستین میتونین از صرافی کیسکس استفاده بکنین به خاطر تریدای روزمرهتون. فیوچرز اجازه میده که داخل اروپا شما بازی بکنین، میتونین که استفاده بکنین. و کسایی که داخل ایران هستین شما نمیخواین که از دیگه صرافی استفاده کنین، شما اگر پاسپورت افغانی دارین میتونین که از صرافی بایننس استفاده بکنین، فقط با وارد کردن VPN و یک VPN IP ثابت داشته باشه برین اعراض هویت بکنین و ترید بکنین ارزهای دیجیتال. هیچ کدام مشکل وجود نداره. شما افغان هستین و با پاسپورت افغانی شما میتونین اعراض هویت بکنین. و این بود ویدیو در مورد تحلیل تکنیکال ارزهای دیجیتال بیت کوین و همچنان ارز پینگو که یک میم کوین است و میتونه که یک رشد خوب داشته باشه در آینده. البته ببینیم ریسک میکنیم، میخریم و ببینیم که چی وقت میتونه که برای ما سود ده باشه. اما قسمی که من پیسا رو ویدرو میکنم مجموعه از سودایی که مثلا از ارزها میگیریم، مجموعه از پولایی هست که من از ارزها فایده میگیرم و اما قسم ریسک میکنم. و مثلا من در هفته گذشته منفی 13,000 دلار آمریکایی بودم، یک چیز کاملا طبیعی است مثلا. ولی جمع منفی اگر بکنم یعنی مثلا ام نقصان حساب بکنم هم فایده ها را فایده ما زیادتر است. پس به این معنی است که ما در زون سبز هستم و کدام نگرانی برای ما وجود نداره. شاد و خرم و سر حال باشین. امیدوار هستم که میتون جیبتون پر از پول باشه و با ساعت کامل برخوردار باشین. خداحافظ. ناصر همه شما.